سلام دوستای عزیز، بازم به ویدیو جدید دیگر خوش آمدید. قسمی که زیادتر دوستا خواهش کرده بود که طریقه هک سفید بر ما یاد بودی دیگه. در این سیزن هم کمی مشکل تر از هک پیدا نمیشه. هک اسکوپ خو بیخی بازم کوشش کردم هک سفید برتان پیدا کردم و هکی است که بیخی 100% سیو است، هیچ مشکل ندارد و انشالله بند نمیته دیگه. ما ترای کردیم مشکل نداره، خوب بازی گیم محکم زدم، مشکل نداره، یعنی کل زیاد کردم، چیز مشکل وارنینگ چیزی نداره، بند دقیقه یک ساعته 10 ساله هیچ نداره، هیچ مشکل نیست دیگه. یک مشکل داره، او مشکل هم انشالله داخل گیم برتان میگم، او هم حل کردیم. اینو میبینین شما که هیچ هک ندارم در داخل گیم، هیچ هک من نیستم. پس میایم طریقه جور کردنشان برتان یاد میتم. میایم در تلگرام، یک فایل شما در تلگرام انداختیم، لینک تلگرام در دیسکریپشن ویدیو برتان میمانم، در پایین ویدیو دیگه. اینجا فایل است، من ایرا دانلود کردم، شما ایرا بالای سین تا کلیک میکنین، سیو تو دانلود میکنین، این فایل مستقیما در فولدر دانلودتان میره. پس اینجا ما میایم از فولدر دانلود خود این فایل را کپی میکنم. یکی چرا ما کپی میکنم؟ به خاطر ازی که وقتی که شما گیم تان میزنین از گیم خارج میشین، هکتان خراب میشه. شما پس مجبور هستین ایتای مراحل که در اول جور میکردین گیم یک قسم پس تای مراحل کنین. پس میم گیم فایل رو کپی کردم، میم در دیتا، داخل دیتا که آمدم اندرید، داخل دیتا میم، داخل دیتا که آمدیم تنسنت پیدا میکنیم، بعدن فایل یو گیم 4 شادو ترک بازم سیو، داخل کانفیگ، داخل از این فایل ایجا پیست میکنم. به خاطر که داخل اندرید یک فایل دیگه است، اگر ما دفعتاً بالای از این فایل پرتم باز مشکل جور میکنه. اولی فایل دیلیت میکنیم دیگه، این فایل دیلیت میکنم. پس میایم بک، این فایل از اینجا کپی میکنیم یا موو میکنیم دیگه، موو کنین. پس بیارین داخل امی کانفیگ اندرید، اینجا پس پیست کنین. این فایل ما پیست شد. پس میایم گیم خود چک میکنیم که هک ما جور شده یا خیر. هر مشکلی که بود شماره واتساپ ما در داخل ویدیو است، تماس بگیرین، اسکرین شات کنین، اینجا بگین مشکل است، انشالله مشکل تان حل میشه. میایم گیم خود چک میکنیم. فقط از دانلود گیم فایل تان کپی میکنین، داخل اندرید میبرین، دیتا تنسن، بعدن فایل شادو ترک سیو کانفیگ اندرید، داخل اندرید باز پیست میکنین دیگه. تای مراحل ویدیو مرحله به مرحله ببینین تا غلط نکنین. یا میبینین هک سفید ما جور شده، میبینین این صاحب پیشترک کمی خیرتر بود ولی رنگش تغییر کرده، از اینی بر ما معلوم میشه که هک سفید ما جور شده و فقط هک سفید است دیگه، اسکوپ نداره، بند دقیقی هم نداره، هیچ بند نداره. اگر بازم چیزی مشکلی بود بدرتان در خدمتتان است. حالا ببینین ما گیم اوسو کردم، پس در گیم میرم. شما میبینین ما گیم اوسو کردم، سیستم ما جور شده بود، هک جور شده بود. حالا پس میایم چک میکنیم که هک ما است یا نیست. پس میایم سعی که دوستا میبینیم که هک ما پس دور شده، فقط با دور کردن گیم هک ما دور شده. پس همون تای مراحلی که با جور کردم پس اونمو تای مراحل میکنین، هیچ اونم فایل موو نمیکنین. ما داشتم از خاطر موو کردم، اگر موو کنین پس مجبور بیان در تلگرام، پس از تلگرام کپی کنین دیگه. او را کپی کنین از دانلود، از فولدر دانلود کپی کنین و دوجا جایی که براتون نشان دادم دوجا پیست کنین، انشالله مشکل جور نمیشه. اگر بازم چیزی مشکل بود به در خدمتتان است، شماره واتساپ ما شما دیدین در ویدیو. انشالله اگر درباره تکنولوژی میخواستین، درباره هر چیز میخواستین معلومات، انشالله بیادرتان برتان جور میکنه. اگرچه ویدیوها بسیار زیاد است در یوتیوب، خو فیک جعلی کار نمیکنه، ناق وقت خودم ضایع نکنید و به خاطر ویو خود چیز میکنه. انشالله هیچ ویدیو ما به خاطر کدام ویو نیست، به خاطر شما جور میکنم. هر مشکل بود بیادرتان در خدمت. تا ویدیو بعدی، خداوند یار و مددگارتان.